Hello guys، خیلی خوش اومدین به پارت 4 از درس سوم هدوی الیمنتری. امروز تمرین لیسنینگ داریم. Let's dive in. So here we go. We are on page 36, unit 3. صفحه 36 رو میخوایم حل بکنیم و کار بکنیم با هم دیگه. We have speaking and listening today, and it's about your work-life balance. So the balance between your work and your life, okay? So we have to do a questionnaire at first. A questionnaire. بچه questionnaire یعنی چی؟ اینی پرسشنامه. یه سری پرسشنامه‌ای هستن که الان نمونهش ما اتفاقا کار میکنیم امروز، ولی یه پرسشنامه‌ای هستش که در واقع میدن به مردم برای همه پرسی، برای اینکه حالا یه تحقیقاتی میخوان انجام بدن. اون سه سوالا رو بهشون میگیم questionnaire. درسته؟ حالا this questionnaire over here, you can see it right at the bottom. It is about work-life balance. یعنی بالانس، یعنی تعادل بین زندگی و کار. Work-life balance. Have you got balance? Have you got work-life balance, guys? I mean, can you keep a balance between them? Can you keep a balance between them? میتونید یک بالانسی ایجاد بکنید و حفظ بکنید بین زندگی و کارتون. امروز با هم یک کوئسشنر رو انجام میدیم و میفهمیم که آیا میشه این کار کرد یا نه. و بعدش قراره یه ساینتیستی اینجا هست، یک اکسپرتی اینجا هست به نام دکتر شان، دکتر سوزن که حرفایشون رو هم بعد گوش میکنیم. حالا بریم ببینیم کوئسشنر چیه. اینجا اگر میبینید 4 ردیف وجود داره، اول خودتون باید جواب بدید، بعد بدید به معلمتون و بعدش به 2 استودنت دیگه، 2 دانش آموز دیگه. ولی خب ما فعلا همین رو با هم حل میکنیم. اینو تو خونه میتونید خودتون انجام بدین با آدمای مختلف، با اعضای خانواده‌تون یا دوستاتون. اوکی. آقا میگه چی؟ میگه Do you like your work? Do you like your work? I can say Yes, I do. یه دونه دایره بکشیم یعنی موافقی. Do you like your work? Yes, I do. کارت رو دوست داری؟ بله. Do you have many free time activities? آیا free time activities زیاد داری؟ Let me say no. Do you spend a lot of time with family and friends? آیا تایم زیادی رو با دوستات و خانوادت میگذرونی؟ بازم نه. Do you relax at weekends? آخر هفته رو ریلکس میکنی؟ تقریبا. So yes. Do you have breakfast before you go to work? آیا صبحونه میخوری قبل از اینکه بری سر کار؟ Yes, I do. Do you travel far to work? No, I work at home, so no. Do you sometimes stay late at work? آیا گاهی اوقات تا دیر وقت سر کار میمونی؟ Stay به معنی ماندن، late دیر. Stay late یعنی دیر ماندن، تا دیر وقت موندن. Do you sometimes stay late at work? I do. Do you often bring work home? So I work at home, so I cannot really clearly answer this question, but no. Do you have trouble sleeping? No. Do you think about work when you are at home? I do. That's what I do all the time. So here we have 1, 2, 3, 4, 5 yes over here, okay? So let us actually take a look at the key answers. این جوابهایی هستش که ما اینجا داریم. کی انسرها رو باید نگاه کنیم. ما 5 تا سوال رو yes جواب داریم دیگه. 1 و 2 و 3 و 4 و 5 تا. اگر شما امتیازی که گرفتید بین 4 تا 5 باشه، یعنی 3 تا 5 باشه، ما 5 بودیم دیگه، گفته your work life balance is okay، یعنی من
به شخصه بالانس خوبی دارم بین زندگی و کارم. اگه امتیازتون بین 6 تا 8 بشه you have a good work-life balance خوبه، برای من اوکی بود. و اگر بین 0 تا 2 تا بشه not okay you live to work، میگه نه اوکی نیست you live to work، یعنی تو زندگی میکنی که کار کنی. میگه don't live to work work to live، میگه زندگی نکن که کار کنی، کار کن که زندگی کنی. don't live to work work to live. این هم از این کوئسشن داره، ولی خب بیشتر من این کوئسشن رو انجام دادیم، یعنی هدفم این بودش که روی سوالاتش یک مقدار کار بکنیم که چطوری این سوال رو تو ساخته. حالا با این وجود بریم سراغ پارت 4. So listen to Dr. Susan Hall. She's an expert on the work-life balance. So میگه گوش کنیم به دکتر سوزن هال، یک آدم کارشناسی هست، اکسپرت در بالانس بین زندگی و کار. Answer the questions و این سوالها رو جواب بدیم. So چیکار میکنیم طبق هم معمول؟ میومدیم آندرلاین میکردیم کیوردز ها رو دیگه. Number 1 why does she say that work is important؟ چرا میگه زندگی مهمه؟ important. Why is play important؟ چرا بازی کردن مهمه؟ What's the problem with taking work home؟ مشکل این که کارتو ببری خونه چیه؟ این چه مشکلش چیه؟ And what's her final advice؟ نصیحت آخرین نصیحتش چیه؟ advice به معنی نصیحت. اوکی؟ بریم با هم گوش کنیم اینو. An expert on the work-life balance. Of course, work or study is important for us all. It gives structure to our everyday lives. But for a happy, balanced life, it's also important to play sometimes. It's important to find time to relax with friends and family. It's not good to think about work all the time. I know from my work as a doctor that it's sometimes difficult not to take your work problems home. But if you take your problems home, you never relax, and it's difficult for your family and bad for your health. Don't live to work, work to live. Life is more than work. How many people do you know who really love their work? How many people just work for the money? You know what they say, if you love your job, you never have to work again. I think that's true. خب من اگر میبینید یکم بد نوشتم الان درستش میکنم براتون، چون داشتم سریع مینوشتم که کیپاپ بکنم باهاش. بریم اینو یکم ریسترش بکنیم. خب اولیش چی میگه؟ من این نوتامو اینجا نگه میدارم، باز جلوش مینویسم. گفته که why does she say that work is important؟ چرا گفتش که کار مهمه؟ چی گفت در جواب؟ because it gives، بیاین درستش کنیم با هم. it gives because it gives structure به معنی ساختار. بچه خود to your life توی بحث گرامر و زبان و این حرفا به گرامر structure هم میگن، چون ساختار دیگه. پس structure به معنی ساختار. میگه because it gives structure to your، نوشتم grammar، to your life. این از سوال اول. حالا سوال دوم چی میگه؟ میگه why is play important؟ چرا کار مهمه؟ گفتش که because for a happy balanced life it is important to play. برای یک زندگی شاد و بالانس مهمه که آدم کار بکنه. درسته؟ پس این هم از سوال دومی. حالا گفته what's the problem with taking work home؟ مشکل این چیه که تو بخوای کارت رو ببری خونه؟ خب از اون نوت هم نگاه میکنم. چی گفت؟ گفت if you take your work home you never relax. یه نکته، هیچ وقت نمیتونی استراحت کنی، ریلکس کنی. دوم، بذاری من اینو کامل بنویسم که شما
نگید فاعل جمله کو. You never relax. پس هیچ وقت نمیتونی ریلکس بکنی. It is difficult for your family. برای خانوادت سخته. و it is bad for your health. و برای سلامتیت هم بده، خوب نیست. این سه دلیلی بودش که گفت آقا من اینو اینجا میذارم، مربوط به سوال 3 هست. خب گفتش که آقا شما نباید کارتو ببری خونه. این دلایلش بود. درسته؟ 3 دلیل آورد. You never relax. هیچ وقت استراحت نمی‌کنی. It is difficult for your family. سخته برای خانوادت. و it is bad for your health. بده برای سلامتی. Health به معنی سلامتی. Health. حالا آدم سلامت، آدمی که یعنی حالت صفتیش چی میشه؟ میشه healthy food، غذای سلامت. healthy person، آدم سالم. درسته؟ healthy حالت صفتش هست. حالا سوال آخر. What's her final advice؟ همین چیزی بود که ما اینجا گفتیم. اینو من روی پاکش کنم چون نوشتیم همه رو. final adviceش چی بود؟ گفت don't live to work. زندگی نکن که کار کنی. work to live. کار کن که زندگی کنی. work to live. البته این برای ما جواب نیست دیگه، درسته؟ ما باید بلافاصله بعد از 18 سالگی کار بکنیم. و اینم جواب آخری که داریم اینجا با هم دیگه. حالا سوال بعدیمون چی میگه؟ حالا میخوایم چی کار کنیم؟ کاری که الان میخوایم انجام بدیم، میخوام بهتون یک راهی رو نشون بدم، یک راهی رو بهتون معرفی کنم که شما بتونید در واقع بتونید خیلی listening skill، مهارت لیسنینگتون رو تقویت بکنید. چیکار باید بکنید؟ شما وقتی یک لیسنینگ رو انجام میدید، وقتی تونستین جواب‌ها رو پیدا بکنید یا اگر نتونستین بعضیش رو پیدا بکنین، نباید لیسنینگ رها بشه. ببین من میگم گرامر رو رها نکن، جمله بساز. لغت‌ها رو رها نکن، جمله بساز. تو اسپیکینگ استفاده کن. حالا دارم بهتون میگم لیسنینگی که شما کار میکنین نباید رها بشه. باید به این روش کار کنید. چه جوری؟ من میگم چیکار میکنم؟ میگم خب این درس 3 بود، ریکوردینگ 3.8 3/8. میرم از آخر کتاب 3/8 رو پیدا میکنم. 3.8 3.9 3.8 اینجاست. درسته؟ بذار من که منم زومش بکنم. خب حالا دوباره من اینو پلی میکنم، باش خط میبرم، کلمه جدیدی بود پیدا میکنم، هایلایت میکنم و بعد یه جایی برای خودم مینویسمش. درسته که بخوام مرورش بکنم. پس یه بار دیگه بریم گوش کنیم. 3.8. Dr. Susan Hall, an expert on the work-life balance. Of course, work or study is important for us all. It gives structure to our everyday lives. But for a happy, balanced life, it's also important to play sometimes. It's important to find time to relax with friends and family. It's not good to think about work all the time. I know from my work as a doctor that it's sometimes difficult not to take your work problems home. But if you take your problems home, you never relax, and it's difficult for your family and bad for your health. Don't live to work, work to live. Life is more than work. How many people do you know who really love their work? How many people just work for the money? You know what they say, if you love your job,
You never have to work again. I think that's true. خب حالا که گوش کردیم با هم دیگه بریم سراغ متن ببینیم چی گفته. Of course work or study is important for us all. قطعاً که کار و درس خوندن برای همه ما مهمه. It gives structure to our everyday lives. Structure به معنی ساختار، گفتم به معنی گرامر هم در زبان هست. پس میگه ساختار میده، ساختار میبخشه به زندگی روزمرمون. Everyday life. Everyday lives به معنی زندگی های روزمره. But for a happy balanced life. پس یه چیزی میخوام بگم بالانسه، یه دونه ایدی باید بذارم تهش. فعلا نپرسیم چرا، یکم جلوتر بهتون میگم. فعلا از من بپذیرید. Balanced. I have a balanced life. به عنوان صفت خواستم استفاده کنم، ایدی دادم. Balanced life. یعنی چیزی که بالانسه به عنوان صفت. It's also important to play sometimes. این هم مهمه که ما باید وقت بازی بکنیم. It's important to find time to relax with friends and family. مهمه که پیدا بکنیم وقت برای ریلکس کردن با خانواده و دوستان. It's not good to think about work all the time. خوب نیست که فکر بکنین در مورد کار all the time، همیشه. اینا فکر کنم چیزای آسونیه. I know from my work as a doctor. من میدونم به خاطر شغلم به عنوان یک دکتر that is sometimes difficult not to take your work problems home. که هست این یه وقتایی سخته که نبری not to take your work problems home. نبری مشکلات کاری تو خونه. problems معنی مشکلات. اینا که دارم خط میکشم همه رو من وارد میکنم، وارد لایتنرم قرار بکنم. But if you take your problems home, you never relax. اما اگرم ببری مشکلات تو به خونه، هیچ وقت استراحت نمی کنی. And it's difficult for your family. این جوابایی بود که نوشته بودیم. سخته برای خانوادت. And bad for your health. health هم که گفتیم به معنی سلامتی. بده برای سلامتی. It's bad for your health. Don't live to work. Work to live. زندگی نکن کار کنی. کار کن زندگی کنی. Life is more than work. زندگی بیشتر از کاره. یعنی more than work. Life is more than work. نه که بیشتر از کاره، یعنی مهمتر از کاره. اینجا منظورش اهمیت. خود کلمه more به معنی بیشتر، که این رو هم نگران نباشید، یه داستان گرامریه کاملا مجزا داره، با هم در موردش صحبت میکنیم. How many people do you know? چند تا مردم تو میشناسی، چند تا آدم تو میشناسی who really love their work، که واقعا عاشق شغلشونن. How many people just work for money؟ چه اصطلاح قشنگی. work for money. I just work for the money. فقط به خاطر پول کار میکنم. Do you work for the money? Do you work for money؟ برای پول کار میکنی. work for money یعنی برای پول کار کردن. اینو مینویسم. How many people just work for the money? You know what they say. میدونی چی میگن؟ If you love your job, you never have to work again. اگه عاشق شغلت باشی دیگه لازم نیست کار کنی. منظورش چیه؟ منظورش اینه که شما وقتی شغلی دارین و عاشقشین، you love your job, it's like you never work. It's like you do something that you enjoy, something that you love to do in your free time. It's never called a job anymore. I think that's true. من فکر کنم این حقیقتی، این درسته. True به معنی درست. درسته؟ حالا میخوام بگم اشتباهه. It is wrong. متضادش هم پیدا کردم و همه اینا رو وارد چیکار میکنم؟ وارد قطعاً حالا در نوتبوکی دارم یا در واقع لایتنری دارم، وارد اون میکنم. برگردیم به صفحه خودمون. خب there is one part left which is called talking about you. Work with a partner. How many people do you know who love their work? I barely know anyone, guys. I mean, I love my job as a teacher, as an English teacher, but I have no idea whether other people have the same feeling like me. Do you know people who don't? Yes, I know a lot of people. Almost all the people around me don't like their jobs. If you like your job, you never have to work again. Do you agree? I think it is almost correct, but sometimes because if you have a job, you have a responsibility, right? You have some duties to do and some things to take care of. And
It doesn't matter if you're sick, if you're not feeling okay, if you're not in the mood, you have to do them anyways. So I say work is work. If you love it, you can do it better. But work is work. پس به نظر من کاره دیگه. یه وقتایی چون کار رو نمیشه ازش قصر در بری. You cannot pass the buck. نمیتونین بسپارین کار رو بگی دیگه ازش قصر در بری. No. You have to do the work all the time. So work is work. If you enjoy it, it's better. But you can have better outcomes, so to speak. But work is work. کاره دیگه. حالا اینطوری هم نیستش که اگه تو لذت ببری عاشق کارت باشی انگار که اصلا کاری نمی‌کنی. You have to do the work. و اینم از این داستان لیسنینگ که داشتیم. مرسی که همراه من بودی بچه‌ها. حتما این کار تو خونه امتحان بکنید، لیسنینگاتون رو چک بکنید، همیشه از آخر کتاب متنش رو پیدا بکنید، هایلایت بکنید کلمات جدید و وارد نوتبوکتون بکنید. ویدیوها رو دانلود نکنید. اگر تو بحث گرامر این درس مشکل دارید در واقع برگردید به پارت اول درس دوم که گرامر این درس هم توش گفته شده. و آیدی اینستاگرام من، یوتیوب من و تلگرام من این پایین هست. میتونید فالو بکنید. سابسکرایب، لایک و زنگوله رایتون نره. Have a good day. See you around.